شمال گفته که اگر مرا پیدا نکردی سینما پامیر بیا. آزام بیا. حتی بده شادشم شیرم کانال ملا صداقت رسید گپ نمیشنوی. قربان سر کار چیه؟ والا اینجا روزگمی میکنم اکثر. آدم امیت تایید است. امیت تایید. روزه گرفتیم تو سکو میگه ما روزه گرفتیم. تو بگو نان میخوری بیا، اگر نمیخوری سولاریستی بگم تو بگی خدا. جوان میگه نقه باشه، مرد باشه، غیرت باشه بابا. این روان زندگی است دیگه، خدا روزی دستانه میرسونه. والا چی کنیم در خدمت از میاستیم ایتی بار بکن. اینا میا بود که ما هستیم. اینا میاست که ما هستیم. به نام خداوند یکتا و مهربان. سلام بینندگان عزیز، روزه‌داران نهایت گران قدر، روزه و نمازتان قبول باشد. خوش آمدین به گزارش افطار در وطن. خدا کنه که به مثل ما گشنه و تشنه نشده باشیم. خدا کنه که از ثانیه ثانیه ای ماه پربرکت استفاده خوب کرده باشیم. اگر بگوییم که آدم گشنه نشه تشنه نشه خود رمضان است دیگه، بدون شک ثوابش دمو است. اما یک چیز دیگه است که دیروز سردترین روز بود در این ماه مبارک رمضان. امروز هم سردتر است. امروز سردتر از دیروز است. خب اصل گپی است که ما باید کوشش بکنیم که نهایت به مو شکل که پروردگار گفته باید روزه بگیریم. چه قسم؟ مثلا اعمال ما، کردار ما، رفتار ما، عبادت ما همش مطابق به مو باشه. به هر حال من زیاد پرحرفی نمی کنم که امروز شیما و قوت هم قدر زیاد نیست. به هر حال امروز آمدیم به سینمای پامیر. سینمای پامیر شمال گفته که اگر مرا پیدا نکردی سینما پامیر بیا. مرا پیدا میکنی. اما تراماس وقت شمال از بین کوه آسمایی و کوه دروازه خطا میخوره مستقیم به امیر برج مطرح و مشهور سینمای پامیر میخوره که دمی قسمت اگر کسی هم میباشه او هم خنک میخوره، مثل ما که امروز جمپر پوشیدیم. و بالاخره که تا چند لحظه دیگه هم میرسیم به پایان یک روز دیگه از ماه مبارک رمضان. میریم به طرف اولین کسی که از میان کسایی که کار میکنه با او صحبت بکنیم، ببینیم ماه رمضان ماهی است که بدون شک هر کسی یک چیز پیدا میکنه که با طرف خانه بره. هیچ کسی را منتبال ندیدیم تو هیچ بانه. اما به هر حال یک جای میریم از کاروبار، از زندگی، از تلاش، از این ماه گپای روز افطاری. خوب هستی؟ بخیر هستی؟ جان جور است؟ خیرتیش انشالله؟ خوب هستی؟ کجا میری؟ شکر سال خانه میرم بالاخره سر روزه گرفتی؟ والا سلامت باشی. چقدر خوب مقبوله، کلام مقبول میگه شاهزاده. زنده باشی الله قربانت. نام تا نگفتی؟ بادار آقا. بادار آقا. بله و یکم سر میگه برو بادار قربانت شم. شنیده باشی؟ زنده باشی الله. شکر. قربان سرت. چطور است؟ در این هوا دیگه من فکر نکنم گشنه و تشنه شده باشی. نه ما یک ذره کم جان، یک ذره ضعیف و ما سر ما زود تاثیر میکنه. والا دیگه دقت سخت نمیگذره. دقت سخت نمیگیره. قربان سرت. موترام دیگه از همون موترای مقبول و قیمتی است. نه دست الله. قربان سرت. کجا روان هستی؟ خانه میرم لافیس. خانه میری؟ حالا قدر ناوقت بسیار کم مونده بختار. والا موتر برده بودم یک جای جور میکرد. خب پیش مستری؟ با فکرم که امروز هم روز افطار از سر مستری هم ناوقت کردی و سر خودت. والا قربان سرت. اگه هستی افطار باش، اگه نه وقت کم مونده. بریم امرای مولا لافیس. قربان چم. زنده باشی. ما خود دوست داریم لافیس. قربان سرت چم. اونو جام اگه میبینه گپ داره بگو. زنده باشید. گفتنی جور خوشحال باشن. بیشک. رمضان خوب داشته باشن. قربان سرت. براستی که بادار است.
زنده باش الله بخیر باشید. بسیار تشکر. بیاییم که ما شما بریم این راسته را که میبینین کراچی ها کسی پیدا کرد و کسی پیدا نکرد، کسی هم منتها او هدف که من میگم کسی پیدا کرد یک چیزی کسی پیدا نکرد است که یک تعداد خوب کارکش جور می باشه، یک تعداد دیگه با ضعیفتر. خوب کلگی با یک رقم و با یک اندازه نیست. چند دقیقه پیش از افطار شما تصویرارم شاید دیده باشین که چرا هم بیره بارک می باشه، اما نزدیک افطار یک تعداد خودم میرسانه که در پالی دسترخوان باشه در افطار، یک تعداد دیگه در مراه افطار میکنه، یک چیز باز اصل پایبند کرده و شکم سیر باز در خانه نان میخوره و به همین شکل. اینیش هم ایستگاه موترا است که چند بخش از اینجا چند بخش کابل از این قسمت میره. سلام علیکم. خب بس بخیر رسید جان و درست خیر بخیر سلام خسته نباشید. خیرت ان شاء الله. شکر بخیر تو رسید. بگی اول افطار کو آزان ده اتوا بدر شادشم شیرم کانال ملا صدا کدر رسید گپانه میشونی این رمضان گوشای مرام کرا خیر یک نواله بگید قربان سرت دیگه دیگه با عزت باشی. آرام باشی. آزان داده دیگه آه آدم تو نشه که بیادر نشونیده باشی که بیادر شهردی ما سر ما روزه را بخ آویجا تو بیجا صدا را بگی میشونی مذاق میکنی شو بگی بچه بگی صبر الله بسم الله الرحمن پیش از اینکه افطار کنی نه آیا یکی خود دعای افطار است دعای تکو بگی ده مرا کسی گفته بودم این دعا را بلند بخوان. چرا خنده کردی؟ نه خودت چه چیزی فهمیدی آه نه مرا گفته بود که این دعا را بلند بخوان. من گفتم یک رقم نگوین که خدا بسیار فهمیدنشان میته، اما دعا در دل آدم باشه خوب است. چطور؟ نه خوب گپ زدی گپ صحیح است. یا خیلی صحیح است به این امید دلیل چون مرا پارسال گفته بودن اگر باز گفت نزیب آبادم دعای افطارم میخوانیم. به هر حال خداوند روزه و نماز کل ما و شما را قبول بکنه. این را برای ما بگو که امروز چطور بود؟ با ما دایم یکسان بود دایم یکسان. چی رمضان چی روزه چی باشه نباشه سامانی نمیفهم کراچی داری یا کاربار؟ نه حالا چی از ده بودیم؟ نمی بدر واصلین واصلی؟ والا فصل این میوای سرد این میال وقتش است. در گرمی حق استفاده نمیکنه نه؟ در گرمی نه دیگه با گرمی ره کی میاره دیگه تو بگی نان تو بخو گمش کتو وضعیت ها خراب است دیدی که به فشار نیست. یک دفعه دیگه این گپ است. قربان سرت الهی شکر که خوب هستی جور هستی. خدا را شکر که اینم یک چیز ده حسد اقل که افطار میکنیم و می باید شکر بکشید. از آن شکر میکشم اما دوست قربان سرت بخیر باشی. خوش دم از دیدنت. همچنان. از تو که صدا کردی به احترام تو آمدم. دار خوش دیگه یک ذره بو بار تو بگید او وقت گرفت قربان سرت با عزت باشی بمان خدا. خب یک کار میکنیم که خدا کنه. کسایی که همی لحظه افطار کردن بلند بکنین دستایتان ما در شهر نو در گزارش شهر نو دعا است پیش ما رفت روزه است یگان وقت ببخشید یگان چیز که همی کاستی میشه. خداوند به برکت این ماه مبارک رمضان در وطن ما آرامی ارزانی فریمانی در پالیش کار دروازه مکتب باز شود دروازه پانتون باز شود. اینمی آرزوهای ما اینمی دعای ما همیشه اینمیست. خدا اینمی دیگه باز تری فرصت این مشکلات حل شود که اینمی دروازه ها باز شود به خاطر تعلیم و تحصیل که ما هم دل ما جمع شود. از این جریان خوردن افطار دوستا همیشه خواهش میکنن خودشات تلاش خدا میکنه بعضی جاها نمی باشه. یک چند تصویر
خدا قبول کنه. مرا بیازو میگن خوب است که دم بیرو دم دسترخوان مردم هستیم، مگم ما امسال کوشش کردیم که نباشم به دلیل از که زیاد رفیقا انتقاد کردن، ولی در جمع دوست دارم یک لقمه دو لقمه نان بگیرم، اما ترسنیم و به همون خاطر کوشش میکنم که زیادتر مزاحمت سر همین نان کسی هم نشه و بعضی کسا مانده و زله افطار میکنن. نهایت کوشش میکنیم که هم فضا را برای شما به تصویر بکشیم و هم ای که وطندارای ما را باز نشه که به نحوه یک مزاحمت برشان شود. نمیجا هم آتش کردن، ما هم دستایم یک ذره غیر کمک. یا آتش تو کردی بیادر؟ خوب است بیادر. جان آتش تو کردی یا تا مرا وارم یا آتش کشت آمد ششتی؟ یخم زده بود اینجا آمد. یخت زده بود. افطار کردی؟ آب فضل. که چی افطار کردی؟ یک گلاس شیر خوردم اینجا. شیر آماز نیومد؟ چرا نه؟ حالا یک وقت شیر دستوب می آوردم. والا دیگه حالا دفتری میارم. دفتری میارم. قوی چیز روزه است دیگه. قربان سر کار چیه؟ والا اینجا روزگمی میکنم اکثر. نه. آدم کار میکنه، چرا روزگمی کنی؟ روزگمی هم خودش یک کار است. روزگمی هم یک کار است. این گپت یک شنگ داشت. ما بگویم یک مفهوم داشت یا شنگ داشت، کدامش؟ والا یک شنگ داره. کسی که بفهمه. اینو باز نگویی که ما فهمیدیم. بیشک دست خب بچه همیشه ها رستی میفهمی. قربان سرت. ایره بگو که مکتب خواندی؟ فضل خدا. منتون. او را هم خواندیم. منتون کدام رشته را خواندی؟ تکنولوژی طبی. 4 ساله؟ فارغ شدی؟ فارغ شدیم خواهد دفعه دیپلم اسنادش تمامش نکردیم هنوز. او میشه او هم گپ زیاد کلان نیست، اما گپ ایست ما پیشتر که گفتی اینا رو فهمیدم که مرا میگن چرا چاق نمیشی، امی ما چطور چاق شم؟ چاقی به درد نمیخورم، رند و شار باشی تایست. اینی هم دیگه گپش که دیگه مفهوم داره. ما میگن چاق نمیشی، ما از دست رنج و تشویش جوانای وطن ما چطور چاق شم؟ فکر که تکنولوژی طبی را هم خوانده فارغ هم شده، اما حالا میگه روزگمی میکنه. خب آدم که کم دل سرد شوه، آدم که قار شوه سر اجتماع خود، وقتی که یک امید انگیزه یک هدف داشته باشه، وقتی که برخورد کتش مخالف باشه و کلگی ناامیدش کنن هدفش دیگه شد انگیزش از بین ببرن دیگه او به او امید نمیمونه دیگه. بازم تلاش خودم میکنم، ناامید نیستم، بازم در فکرش هستیم، در راهش هستیم، درس خودم میخوانیم، کار خودم میکنیم. شکر است. شکر است. مگم والله بخی یک رقم چی احساس کمی کردم پیشت، نام خدا عالم بسیار روشن فکر استی، با دانش استی، از صحبتایت گرفتم. میگن که یگان وقت یگان تا مرا میگه کدم شار بازار اینا در شهر بازار نیست که یک آدم بیاید تنها کار دستفروشی و کراچیوانی، نه گنجم در بینشان است و اینمی که خودت با دانش هستی. در اول صحبت کردی من فهمیدم که نام خدا افتخارم هستی، ولی یه خیر باشه ای کاش روز بیایی که دیگه 2 لیسانس و 4 لیسانس و فارغ از تکنولوژی و اینا اگر داشته باشیم در کار باشه، به این شکل نباشن که به گفته خودش روزگمی هم افطار کردی؟ افطار کردی میمان ما میشی مشکل نیست والا. خدا کمت نکنه. امی یک چیز بگو که با وصف از که کار بار نیست خودت هم کت رمضان چطور هستی؟ والا فضل خداست، شکر است. مگذاره کاروبار هم از کس که کار کنه کار حتما است. خود هر کار زحمت کار داره، تلاش کار داره، پایبندی کار داره. بخیر باشی. من اگه زیاد پیشت بشینم بازدگان من چی میشم؟ من ناراحت میشم. میمان ما میشه من مزاحمت کردم برات. قربانت شم. گپای خودت گپ خرد نیست، برای 1-4 تا جوان الگو میشه که باید تلاش کنه، سر از یاب کاروبار نداره. نام خدا تکنولوژی تیوی را خواندی، 1-4 نفر دیگه ببینه که اگر نمیخونه بخونه. صحیح. هدف ما اینمی بوده. واقعا می است. بخیر قربان سرت. هنوزم بچه حالا دمی وقت تو قدر صدا کردم میره خب کسی نیست دیگه، خب برو دیگه، خالی نمیشه، پیسه تیل پورا نمیکنه. بگرامی ارزان مرا میبری؟ کجا میره؟ بگرامی ارزان قیمت. بگرامی ارزان قیمت. کرایه چند؟ 20 روپا. ما 40 روپا میتیم 2 نفر نمیره.
نه تو میشه یا نمیشه؟ افطار کردی؟ خوش باشی برو قربانت. اه خوش که بچه رای. سلام خوب هستی؟ جور هستی؟ بخیر هستی جان جور هستی؟ ای تا که دیگه سال نبیایی خب مرا بیازو نمیگیری. بارا میبینی تو با ما خدا. سلام سب خوبه؟ جان چیکار جور داری؟ بخیر. اینال تو رو بگو بیشتر صدای تا نداشتم. گفتم خوب شو که تو رو جواب بخیر دیده من اما سال اما قصه او وقت آمد دیگه لالای قربان سرت. چی حال لالا جور است منطقه فامیلا کلگی جور است انشالله بفهمیم باور کن من از اونموشه دیدم گفتم امی تو باشی نباشی تو همون آدم 3 سال پیش هستی نیست 100% مگم نامت یادم رفته محمد صبور صبور محمد صبور محمد صبور جان یار چند ساله است سینمای پایمیر که بیایم ایره نبینیم نمیشه چند سال شد صبور جان هستی تو خب کلان شده ما دم چند داول است دیگه یک 10 سال میشه 5 سال میشه ما تو که دیگه خودم اینجا آشنایت پیدا کردم من 5 سال میشه در دوره جمهوریت اینجا شده بودن نان میخوردیم آه همراه سید جواد دقیق است شما دیگه گفته یگان تا که رمضان نشه که دیگه را نمیبینی دیده بادید نمیکنه خود تو هم نمیباشی خواهید کل گپ سر من نباشیم لالا با عصر مزد هر وقت بیم هستیم حالا بدر اونموشه اینما تو کدر رایستی چه صاحب معلوم نیست بودو دیگه نه؟ صد ایسا نه؟ اگه اینا که تو هم گپ نزن میگوانه است اگه بیترامی که دیگه من گپ نزن او گپ نیست بیترامی نیست نه میگم اونموشم تو خب بگو که چی میکنی که مزه چه نمیسته خود لالا جان خمیر است اینجا قربان سرت جان عزت باشی صبور جان بسیار زیاد خوش شدم بیادر ایره به ما بگو که اول سر خودت خود تاثیر نکرد ان شاء الله شارا نکردن خب روز چقدر پکورا میره بخیر پشت کارش حالا نامعلوم است والا نامعلوم است از رسو بگه نه اینجا کار کرده رسیم تا که مردم بس نمیه و دا کار کرده میریم برای قربانت صبور جان بیادر از پارسال تا به امسال چی جور کردی با زندگی رو زندگی هم بگه دفعه است والا نکن رو والا گپ خوب بزن ما دلم جمع شه بگویم یک چیزی شده خدا تو خوب میشه ناشکری نمیکنه میشه خدا بزرگ است حالا اون لالای دیگه که بود که تو کجاست او را دا چیز کارتون است هر چی که سوسو ندیدم نیافتم در کدام قسمت کارت نو است که باز ببینم او نیست والا او بیخی در خانه است صحیح نداری کاروبار جور هست شکر خدا خوب است برو مقصد که جور باشه خوش شدم صبور جان از دیدن این فقط اینما قایی سال دیگه سال اگه احترام میکنیم خبرت میگیریم قربان سرت از کار نمونی خوش شدم از دیدارت با عزت باشی از ما خیلی از ما بیا پیش بیا تو بیا تو سایه تصویره خیره والا اینه حالا نام میکش و صحیح نام بکش صد مزه پکورام چند برابر شده روشی جانه گرم است قربان خواهم خب هستی جور هستی افطار کردی صدای دگوشم نامد افطار کردی خب میخوری از این شما جور هستین بخیر هستین افطار کردی افطار نوش جان بخیر باشید بسیار تشکر خب میریم اونو طرف میتم یک دیام میتم خب بچه یک دقیقه صبر کنید یک دقیقه صبر کنید خب کی بولانی میخوره دستش بلند کنه ها آل تو خوی او بچه خون یک عالم بولانی در پیش روی دست خوب بخور دیگه یک بولانی فروش دو بولانی فروش سه بولانی فروش 4 بولانی فروش حالا ما در اینجا چی باید بکنیم بیا در تو بگو چی کردی؟ افطار کردی؟ بله یک دانه بولانی از کلتان سودا میکنیم صحیح است؟ شما بولانی میخورید؟ بده یک دانه بده اونو را یک دانه بده یک دانه کاکا را بده اینی 2 دانه بس این حال تو صبر کو بده یک 2 دانه تو بده قربان سرت بگی
اینال دو دانه بس دیگه نکو دیگه که باز اینال از دیگه میمانه نه دو دانه گرفتی از تو بته اینال دو دانه تو بته آه خب خلاص شد از تو مانده بگی از این بته یک دو دانه این کاکای ما بته اینجا کاکاری ما بته دو دانه بته که مساوی شوه صحیح است از پیش ما خوش هستین خفه خو نیستی ما این میشه یک والا السلام علیکم چیال داری صحت خوب است جان جور است بخیر هستی صحتت خوب است بیا که ما خودت یک دو دقیقه یک دانه بولانی بگیرم همین کاکای ما یک دانه بولانی برش بگیریم بگی یک دانه بولانی نه بگیریم مشکل نیست بریم اگه دکان واز بود اونجا بریم یک دفعه بره دیگه بچه بره بولانی فروشو بره دیگه ما زنگ میزدم برای زنگ میزدم پرویزی را گفتم نمرش بده که زنگ بزنم اینجا یک دکانه گرفتن دیوالم خو ترشی فرشی پامیر یا خودت نامدی دیگه گفتم ببرم تا اونجا بدر سبا بخیر می چی وقت می با عزت باشی آقا صاحب گل اول خود بسیار از دیدنت خوشحال شدم نه خودم دیگه بیخی قلبم تازه شد چون که جور است ما و خودت اینجا تکیه خانه امید چندول است بله ما و خودت این سال دیگه سال دای محرم دای محرم میبینیم مگر این حال خوب شد که در رمضان هم در رمضان دیدار در نصیب ما بود قربان شم اولی ما با که در امروز روزه چطور است والله ترسه که ماه مبارک رمضان انا انزلنا فی لیلة القدر و ما ادراک ما لیلة القدر لیلة القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکة و الروح فیها باذن رب من کل امر سلام هی حتی مطلع الفجر ماه مبارک است ماه نزول قرآن است ماه است که همگی استغفار بکنن توبه بکنن و گناهایی که دارن بخشیده میشه چون ماه مبارک میگه با خدا باش که هستی جهان میگذرد توبه کن توبه که ماه رمضان میگذرد نیمه شب خیز بخوان آیت قرآن کریم مکنند شک این نام نشان میگذرد دیگه ماه خوبی است قربان سر آقا صاحب ما اینقدر ماه مبارک رمضان خوشم میاد باور کو به خاطر از اینکه ما امی بعض تکلیفای معده و گرده و چیزا دارم اون وقت بدپرهیزی میکنم میخورم حال از همین سر صبح که چیز خوردن نیست تا پس شوی صبح میگیرم اتو صحتم خوب شده همتر خوب نه نام خدا خوبی کلانش به من این نام خدا نگاهت کنه چهره تام بشار شده نه انت یک کمک انگیزه بده که اگه تو از میگه چشمای فرق سرت رفت نه چیزی نشده من میگم ای کاش بتونستم کامیرامای مبارک رمضان ما کم میگرفتم جوان است نمیره چی میکرد دیر نمیشد نمیره نه اوتر نیست دیگه عید است رمضان است سال نو است هر چی که است و جای خود داره پروردگارم فهمیده که زور ما چقدر اینال ما رو یک امتحان میکنه قربان سرت امتحان خداوندی همین رقم است خدا کنه که کل ما از امتحان خوب کامیاب شیم نتیجه خوب بگیریم این چیز است این نواسه است چطور هستی تو گفت زدم ایتا نوازه یوسف جان بده قولت بده او بشک تو طرف کامرا سعی یک دفعه بای که طرف کامرا اوه حال تو روزه میگیری نام خدا خوش شدم آقا صاحب ان شاء الله خبرک تا میگیریم بازم کار خدمت اگه بود خدمت تا سر وقت به این خانه غریبی ما بیا که بریم شام برای ما افطار خوش به خدای نه سر بلند باشی خدا کمت نکنه اینجا من دیوالم یک دکانک گرفته ترشی فروشی برای من یک زنگ آمده بود مقصد پرویزی گفت که من خبرت میکنم ان شاء الله در گزارش چندول آمدم میایم بیاین اینجا باز ما هستیم باز میبینیم قربان سرت حالا نمیرین شب سلامت باشید با خدای نه تشکر با افطار با ما باشین با ما خدا قربان خب اینجا یک گپ دیگه من مانده تقریبا چند سال پشت به پشت بگویم من می آمدم در اینجا یک کاکای مرغ فروش بود باش که من می طرف برم اون در اون قسمت دروازه تکیه خانه است و اینی قسمت کاکای مرغ فروش بود خدا مغفرتش بکنه خدا بیامرزش آدم نیک بود انسان نیک بود همینجا مرغ فروشی میکرد ما یکی 2 سال بعد
البته 2 سال پشت آمدیم پیشش در ماه مبارک رمضان امروز صحبت هم کردیم. باز بعد از او که فوت کرد 2 سال بعد که ما آمدم اینجا جایش بود. این زندگی را ببین که عمر چقدر کوتاه است، ولی در یک مرحله که میری حداقل هم جایش 2 سال اینجا بود، حالا امسال هم جایش هم نیست، یک تغییر آمده در این قسمت. اینجا هم یک سایه تجارتی جور شده تا به او طرف. یک زمان خود آدم می باشه، یک زمان نام آدم می باشه، باز جای آدم می باشه و جای آدم هم یک وقت این زندگی هم این می رقم است. السلام علیکم. خوب هستین؟ خیر. آها یک دقیقه میایم صبر کو. سلام علیک. یک ما دیدار تا کار داشتم. ما هم دیدار تا کار داشتیم. صحت خوب؟ جان جور است. تمام خوب هستی؟ خوب هستی؟ سلامت. خوب جور هستی؟ بخیر هستی؟ بخیر افطار کردی؟ مگم والله معلوم میشه که هر 3 تان همون تو روزه پخته گرفتین. این مقام کلتان خدا اینم تو استوار دائما تتایید است. دائما تتایید است. دائما تتایید است. امی تتایید است یا اما تتایید است؟ اما تتایید است. امی تتایید. امی تتایید. این حالا صحیح شد. امی تتایید که گفتی بازینیش مزه‌دار است. خب حالا چی حواله کرده امروز پروردگار؟ امروز یگان تا از سولاریست خب یگان تا از برای ما قابلی درخواست داده فهمیدی همین جوانا شوق کرده بیا هم شرق از یا خراب نشه فهمیدی قربان سرت بیشین نوشی جان علی قابلی ساده است یگان چیز میز داره در چیزی برداشت زیر دریایی میگن چی میگن ای داره یا دریایی خب تو بزن قاشق بزن که من میبینم والا نه برو برام در تلویزیون آریانا ما شما رسائل میکنیم باید یک کمک شوی این کراچوانم کمک شو در هر شکل اینجا بود صدقه سرت ما زنده باشه یک نتی او قدر من کرای موترم نمیشه حالا این برچی مارم دیگه یک 500 که نباشد که من این در برچی مارم 3 ساعت گو کرای موتره والا پیسه در خانه است این حال چطور کنم مجبور کردم من برو خانه که من بتم از خانه میشه نه دلت دیگه بگی تو بگی یک چیز بگی خیره یک پیسه افطاری صحیح بگی دیگه روزه گرفتیم تو سکو میگه من روزه گرفتیم تو کجا همین بر روزه گرفتگی ها معلوم میشه گرفتیم من اینی رو میبرم خانه گرفتیم اینی رو میبرم خانه این شما بگین همین رقم روزه همین رقم گرفته میشه نه روزه نمیگیره روزه 1 ساعته برو کال 1 ساعته میگیره بخاطر پیسه 1 ساعته حال تو هم روزه میگیری نه این 14 ساله بچه این ایره تو بگی ایره تو بگی برو دیگه بشیش این خلاص شد صحیح شد قربان سرتان بشی بیادر بشی نه اما قبول لوچ شدم خلاص شد چرا خنده میکنی خب عالی کاسه است یا تشت ایره کی میگه تشت چی است پسته است تشت پسته است اون پستهش اونجا ماندیم در خودش نان میخوره چی کنیم خب بسم الله بخیر اما تو یک لقمه عسکری بسم الله الرحمن الرحیم گوشت دنبالدار الله اینیش دیگه بیخی دیگه بان که دیگه دنبال دیگه شو پایلوچ خوشه گوشتشه چی میگی در این خونک پایلوچ خو میشه خب بسم الله الرحمن الرحیم اینی جوانا سولاریست یا نان میخوره یا اگر نان میخوره بگو بسم الله اگر سولاریست کپی نیست اون بچه را میگی کمره که داره از خودش پرسان میکنه او بچه سولاریستی یا چه رقم دیگه چی بگویم بگو نان میخوری بیا اگر نمیخوری سولاریستی بگو همون تو بگی خدا میگه اگر سولاریستی همون تو خدا بگی اگر نان میخوری بیا کدامش هستی خدایی شک خدا یارش بیشک تو نان بزن که یخ نشه هم یک لقمه بخورم نوشک جانت از همون لقمه نیم سیر است اینم یارم هیت کپی نیست ترازو هم هست بگان نظرت بسم الله کنید دیگه من مزاحم نان خوردن تا نشم دیگه مزاحم نیست ملایم هستی که نه خداوند انشالله اجر شما رو بده فهمیدی که ما در تلویزیون شما نشر میشیم قربان سرت با عزت باشیم این حال شوخی خو کردیم ایره بگوین که دینمی کلگی پیسه انداز کرده یا از جای آورده این چه رقم نه اینجا مسئله بیادریست یک
یگان ما خیرات میکنیم فهمید یگان ما نظر میکنیم امشب این در گردن خود گرفته بودم می جوانی کاکا گفتم نان شما سری ما امی با چه خرچه کردم چند خرچه کردی نانم شود؟ امشب 250 رو 250 رو. چند نفر نان خورد؟ 5 نفر 5 نفر. خب اگر این تقسیم میکردین در 5 نفر 250 رو 50 رو گیره 50 میرسه دادا. خب 50 رو سیر شوی صحیح؟ چرا؟ بگم خرچه امشب خودت. امشب خودم. خداوند جمعتان جمع داشته باشه. این نان خوردنش هم مزه میته به خاطر که از اولی قف دست است. دومی که امی جمع، امی محبت، صمیمیت، صفا، امی خیر، برکت در این ما نسبت به دیگه ماها زیاد است. امی مهم است. امی مهم. قربان سرتان. خوشحال شدم از دیدنتان. تشکر. ما هم خوش شدیم که یک لقمه نان غریبانه ما را شما هم خوردیم. خواهش میکنم. تو یک چیز نگو. این شاهانه است. این همه چیز است. قربان محبتتان. بسیار تشکر. با عزت باشید. تو باش یک دقیقه تازه ترکاری 20 رپا بولی سفید دایره 5 تا 5 دانه بولی سفید 10 رپا 6 دسته تازه ترکاری 20 رپا لیلامان 6 دسته ترکاری 20 رپا باور که 20 رپا را حالا یک اشتوک بیتی بیادر صحیح نمیگیرم میگه مرا یک 50 100 یک چیزی که از ترکاری یک دیگه وقت در 11 ما استفاده نکردیم در این ما باید استفاده بکنیم به خاطر از اینکه ترکاری هم نرم است هم ملایم است یکان ما یک کمک احساساتی میشم به خاطر از اینکه باور بکنین رفیقا و دوستا که در بیرون از افغانستان زندگی میکنن بسیاری وقتا که ما از ترکاری گزارش داشتیم گپ زدیم میگه که در اینجا بسیار قیمت است اما مردم ما چرا در اونجا قدرش نمیفهمند این شاهزادام صاحبش است. شام بخیر. خوب است؟ روزه میگیری؟ نام چیست؟ رومال؟ نه رومال روزه میگیره مگم تو جسمن خورد معلوم میشی چند ساله باشی؟ 11 ساله است. 11؟ حال 11 که هستی خوب تاثیر میکنه سر میده تو ظالم مریض نشی که تو روزه کلش میگیری؟ نمیکنم نمیکنم مریض حالا تو تصمیم گرفتی که 30 روزه بگیری دیگه این 27 روز مانده 26 روز 26 روزه بگیری مقصد مریض نشی خیر یگان مقفه بگیری نه مریض نمیشه فکرت باشه که مریض نشی مقصد قربان سرت مگم گپ خب این نیست که در سن سال یا کتگی باشه میگن همون جرأت غیرت اینی کته گپ است خب خداوند اجر نصیبش بکنه حالا یک چیز دیگه بگو بابا این ترکاریایی که دیجا هست نه خودت روز چند دفعه ترکاری میبری خانه خودم یک هفته چند دفعه میبری گفتم روز میبرم جواب میدم دفتر میار شو که میری میبری یا نه نه خانه نمیبرم یگان شو نمیبری نیم خانه خودتان خوش دارد ترکاری خوش دارد صحیح حالا خیلی گرفتن رفتن خب باید تا میرفتی افطاری در خانه با صبا یک ساعت 11 بجه 10 بجه اینی وقتا میبرامدی که باز تا به افطار میبرن حالا خب کلا افطار کرد رفت یا حالا میبرن حالا میبرن تا یادم بسیار سر روزه تحصیل کردم بسیار مرا رو میشیمش ساخته خب مقصد وقفه بگیری خب آفرین بشکتت بچه زحمت کش از خو یک ذره یک مرا رو روزه سرش تحصیل کرد خب نه دیگه بولانی امروز با قبولانی خورده ما قبولانی هم با رفیقا خریدیم دیگه که بخی بس از تا صبح صحیح قربان سرت بخیر باشی ماچم که تو امون لالای پارسال هستی یا نیستی دیگه اینی رو نمیفهم بیادری تا سلام علیکم اونم خودم هستم اونو خود قراریست خیر خیرت قراریست جور است ان شاء الله خیر خیرت بخیر است قراریست خیر خیرت بازار گل جور است کلاگی خوب است مگر ایسی یا اوسو خوش که یک دو نفر است قراری است قربانت والا یک از تو شفش دست چپ است از این شفش دست راست حالا رمیت یک استایل مانده و مشکل نداره یک استایلی چی میشین بگی دیگه زیاد چیرا میتین ما بیادرخان هستیم جوان بیادرخان هستیم ای کجاست ما خودم مزار هستم ای کابل بیادرخان 8 سال پیش هستیم امی بیادرخواندگی چی رقم می باشه چی اصول داره امشب به ما تعریف کو
که اگر نه دل ما بسیار داغ دیده که ما با اصولش همیشه جوان که سری اگه دیگه در دار رفتی بیادار باید قوی باشه. اصولش خیلی بیاداری است دیگه مشکل نداره. خو یکی او خلاص دیگه دار خو مهم است دیگه خو کل گپ اونجا یا ایسو میشه یا اوسو باید اگه کسی که مرد باشه بیادار خونه از دارم باید پایان کنه. اگه با زورش نرسه چی کنه؟ زورش نرسه سعی کنه دیگه جوان خود دیگه مشکل نیست. سعی کنه. دیگه کوشش خود است. دیگه کوشش خب یعنی هدف این گپ لالای می است که مرد باشه. مرد باشه. جوان میگه اینی باشه، مرد باشه، غیرت باشه بابا برش. مثلا لالای ترکاری فروش واره که 11 ساله است رمضان روزه گرفته. اونا روزه گرفته ولی باز بچه رو ما میشناسم بازی مازمان میشه تا 10 میشه و میباشه بازی هم تو برابر ما تا وقت میباشه. خونوکای زمستانی بچه ها اینجا بود کردیم ما. همین چیزی که فعلا همین که از پیش زرنجش اومده. در دیگه ملکا با این سن سال که باشن درس تحصیل میخوانن درس تحصیل است. از ما از اون خردترکی که دست چپ راست میشناسه که دمی کار انداخته میشه تا وقتی که صاحب زن اولاد میشه و به اون طرفش هم ده او وقتا خود جنجال هست دیگه. خود اونجا جنجال است. نام تو نگفتیم؟ قلندر لالا. نام خود عزیزالله. عزیزالله. قلندر عزیزالله بیادرخوانده گنده هستن. اینا الان اونم تو بیادرخواندگی در کار بارم است یا نه؟ این از بارم است ما یک کراچی پنیر است و بغل تخم مرغ است باز دردش ما وزی شریک است. والا اردو لبنیات سودا. بازوش ده اینجا است بین ما یک کراچی فاصله داره خلاص. دستمالم فقط یک سیاه شطوری ها. چایم خود تیار است. چای هم است. پنیر هم است. پنیر هم است اگر کدام چیز دیگه اگر شو داره که گرم. مسکام است. بله. بیشک والا کشمش هم است. چند است؟ سیب هم است و جوان. هر چی بخوای است. هنوز کراچی خود جمع شده وقت که بگه تو برام خانه شما همینجا است دیگه تو خو میس مسکا تو خو میس مسکا اونجا پنیر اونجا کشمش اونجا سیب اونجا بولانی دیگه خود چیزی کم هم چیز نیست کلش بیادر خانه است با جور است روزا بخیر والا شکر است میگذره همیشه همین دوستیتان بیادریتان پایدار باشه باید پایدار باشه خدایا یکی باز ما تلویزیون تو خیلی سعی میکنم زیافت می طلوع می باشه قربان سر دیگه چی می باشه داریانا در یوتیوب اگه باز خانه میرم در تلویزیون هم صحنه‌ای تا میبینم قربان سر امر خدمت برای ما باشه فقط از ما خود این افطار خبر گرفتن است قصه است گپ است مشکلات است میخوایم حداقل 5% وسیله شیم که همین مسئولین بشنوه خب باید بشنوه وظیفه ما اینه خیر ببینی خدا یارت بخیر سلامت باشید ما میشینین با خدا چای خورید جان کم بشی ماشاءالله کم تاثیر کرد خب شب میباشین خدا یارت بخیر بسیار زیاد تشکر قربان سرتان از پارسال تا به امسال من سینمای پامیر نیامده بودم سینمای پامیر که میگم دیگه بدون شک سینما جایش هست اما نمیفهم که چی گپاست داخل سینما تو میفهمی؟ این دروازهش هم اینجاست فقط یک تصویر بکو کماکان رشاد از اینجا اگر امکان داشت اگر نه که نداشته این می قسمت است سینما فقط سابق که می آمدید اینجا پوسترها بند می بود بعض چیزا می بود باز هفته یک بار دوبار مردم می رفتم منتها فعلا از اینجا خبر نیست دقیق نمیفهم که گپای ما این طرف و اون طرف نره و کراچی هم که در اینجا بود پیش از افطار که رشاد تصویر داشت و کسای کراچی داشتن دیگه اونا پیش از افطار رشاد تصویر داشت براتون رسیده باشن خانه و خدا کنه که متو جیبکایشان پر رفته باشن خانه بیایید که بریم تصویر مشکل نداشته باشه او آدم کسی مشکل نداره چیزی نماندم ما یک رقم دیر رسیدیم ما از اینجا یک خاطره داشتم میفهمی ما افطار کردیم خاطره ما از اینجا میفهمی چی است خاطره ما ای است من تا نان کلگی خورده چیز نمانده خاطره ما ای است که پارسال به اینجا ما یک پوستین پوشیده بودم بله یادت آمد یادم مونده نام چی است جمشید نام خودت مصطفی امان جان کلا اینی آدم مگه تو نانا رو سر زانوش یک رقم فکر میکنم که اینی آدم امروز یاد کش نشده نشد گرفته بودید یا گرفته اومده سیستمی هم نان خورد میز جور کردیم خب میز جور کردیم
کل نان همیجا بوده یعنی اگه اون تا زیاد چی باشه چی میگن دست و پایش بلرزه مرا بره باز نان آدم سر زانی خود میگیره که دگاه نگیره. بله همون تو سر. قربان سر اینا 1 سال دیگه هم گذشت. بله. همون پوستین پوشیدن من فکر میکنم دیشه بود. بله همون تو سر. کل سال ما کل سر جای خود است. فقط ما هستیم که طفل جوان پیر میشیم. پس متولد میشیم. دیگه هیچ کدام واقعی رخ نمیده. همین پس. اینی آدم مازم بسیار گله داره بگو. هیچ گله نداره. گفتم کمر ما شما بگذاری دنیا باقی است. ما شما کاستم رونده هستیم. یک چیز دیگه خب یک چیزی که در فکر من گشتم میره پرسان کنم هر کس باز چیزی گفتن میگفت جواب میداد بگوی خب حالا که امی ما قدر میگیم که عمر تیر شد عمر میگذره چند سال عمر کنیم به نظر یعنی که چند سال عمر چه میکنیم من میجا ماشم که 10-12 سال اینمی همسایه است یا ماست ما هستم ما کلم چیز دیگه ندیدیم اینو صبح میایم بگا پاس میره دیگه چیز ما ندیدیم چند سال که 2 سال عمر کنه شاید کمی رقمی تر شه نه اینا لگب چیز مثلا اگه 80 سال عمر کنیم کمیت مهم نیست کیفیت زندگی مهم است باید ما زندگی را کیفیتش بفهمیم خطابال چرا نمی کجا بودی که ما قدر ما سرگردان ما وازی بیادر میپالیدیم گپ پیدا کنیم آخر گپ گفتی به شک تسوال آفرین آخر زد کمیت و کیفیت او بدر ما تو 80 ساله شیم که دست پای ما بلرزه خود چی کنیم دیگه عمره اگر همین تصب عالی عمری که دراز باشه از اون اما عمر رنجیده باشی بهتر است که نباشه راست میگی کارا خوب است الحمدلله شکر عزیزم از خدا جان دل جمع است شکر است بیخی دل مام جمع باشه همچنان خواما خیشا کلگی خوبه شکر الحمدلله به دعای شما از پارسال تا به امسال چیزی جور شد تا زندگی 1000 بار شکر این روان زندگی است دیگه خدا رو زیر دستانه میرسونه بشک چقدر خوبش گپ میزنی او آدم تو مکتب خو حتما خواندی 100%. من لیسانس زبان ادبیات فارسی در پانتون کابل دارم دیگه رقم نشد دیگه رقم نشد مگه می تر نباشه خب دیگه حالا دیگه ما فهمیدم که تو آدم با دانش هستی ما به احترامت همیشه شیشتم لیسانس ادبیات زبان فارسی در پانتون کابل بسیار زیاد تشکر قربان سرتم اگر این حال ما از اول که خودت بسیار زیاد وطنی و کردکی گپ زدیم درست گپ نزدیم هم معذرت میخوام یعنی خواهش میکنم شما بزرگوار هستین لطف شماست افتخار ماستی مگر اینجا کراچی داری بله چرا از رشته کدام کار پیدا نکردی که کاربرد داشته باشه مثلا در اونجا کار از یک امی سال ما اوایل امی سال فارغ شدیم از مگم دمی درآمد خوبی نیست ارگان‌های دولتی که مراجعه کردیم میگن که ما فعلا نداریم کارمند گنجایش نداریم کارمند فعلا ضرورت نیست مکاتب همچنان کورس پلیسی ها همچنان ولی در کورس های شخصی یا مکاتب شخصی است مگم با معاشات بسیار پایین در حدود 4000-5000 که در این شرایط در این نرخ بازار نمیصرفه خب بدون شک از او که ده چند شدهیش پیدا میکنه بله خب شکر 1000 بار شکر یعنی شکر که میشه خب ولی یعنی اونجا نمیشه دیگه شکر پیدا میشه دیگه بله از مگم خب که اگر یعنی کار کردن در رشته اگر کار کنیم 100% زحمات خدا میخواه وقت خدا میخواه ولی مدا برای مور جوانا که نانوار یک خانواده است 4000 خرج مصارف تنها خودش بشوه اما خانه را اکتفا نمیکنه نمیشه خانواده را چلانده نمیشه برای مرد هر رقم کار باشه ننگ نیست اما ای که تحصیل میکنی کار نمی باشه این اوج ناراحتی و مایوس شدن است ولی من مطمئن هستم که با مفاهمیدگی و درایتی که داری ان شاء الله که یک چیز نمیشه از خودت که مایوس شوی توکل به خدا نه خدا گفته ناامید نباش تلاش زحمت میکنیم دیگه چی میشه دیگه تقدیر به دست خداست من میرم از پیشت بشک من میرم که باز اگه من اینجا باشم باز شاید گپای دیگه رقم بزنم باز گپ نه دیگه گپایی که من فهمیدی که من چی میگم من ناراحت میشم دیگه که وقت ببینم یک برادر ما را یک جوان ما را یک وطندار ما را تحصیل میکنه ولی کار شاقه میکنه باز ما میری ناراحت میشم من رفتم خداحافظ تشکر حافظ بسیار تشکر خداحافظ میمون نمیشین خدا کمتان نکنه افطار امروز هم که لوبیا بود لوبیا رو من چقدر خوش دارم خود دیر رسیدم خیر باشه دیگر روز سر دیده قربان هر وقت رمضان هم بخیر بگذره بخیر باشی شکر زنده باشید
بیادر ما جور است خیر هستین اینجا لالای داغ فروش بود من نمیفهمم کجاست کجاست هم لالای داغ فروش اینجا بود خوب است صحت سلامت بخیر است رفت نیست ما وقت رسیدیم درست روز هوای دوغ زده بود دمی اخی بخیر است جان قن صحت خوبه شکر بخیر سلامت شکر و الحمدلله بخیر و سلامت خود خوب هستی بخیر شفت نپوشیدی چیگه والا اینجا خیلی شانمال است نه خب به او خاطر شمال خب میگه که دیگه جای نیافتی بیا من سینما پامیر است مکان میگن نه میگن بله طرق شمال نبرده والا شمال خو نبرده کوشش میکنیم که نبره در 20 25 میبره بیا ببینیم رای نظر ببینیم دیگه چه خوب است از ما خونه پارس و پیرار سال آمده بودی نه پیرار همینجا داغ فروش هم بود حالا جمع کرده چی دیگه کل همه چیزای پس شوی را داری پس شوی را هم دارم کیک بسکیت قایماق شیر کیک بسکیت همه چیزا چقش از وطن خود ما چقش خارجی است تخمینی شاید چند فیصدش یک 70% شاید از خود ما باشه یک 30% دیگه از ایران است من میگم صدقه میگه الهی شکر که از خود ما شکر از خود ماست که می ساخت خود وطن ما باشه به خود وطن کار میته بعد از دیگه جای کار نمیته این 70% لبنیات قوطیکی که دینمی جمع میبینین از وطن خود ماست از وطن خود ما را استفاده کنین از این جیب ما در جیب ما در جیب ما بره چه امر خدمت چی داشته باشین بسیار تشکر خراب است خب برای دور خوردیم سلام علیکم خوبه جور استی بیادر بخیر استی جان و جور است صحت خوب است خوب هستی زرنج است زرنج از ما است گونو آقای ما چی بود ماشینش ولا کم ذره ورس پیدا کرده بود تو بچه کلانش هستی ما بچه کلانش هستم یک بچه داره خب تو باش که والا سلام علیکم کاکای گل خوب هستی جان داری جان جور است بخیر هستی خوب هستی سلامت باشی بچه کلان بچه کلانش هست بچه کلان موتر پدر هم یک بچه موتر پدر کیبل کرده چیه گفه اگر از یک لحاظ ببینی زور اولاد هیچ وقت به پدر نمیرسه مگم در اینی کارا میرسه والله دمی روزای افطاری عندم پغمان زنگ زدم گفت آقا چطور میشه گفتم هیچ امکان نداره هیچ امکان نداره که نبیایی چی بشه خانه بشکر قراریست این میفهمی همی کسی که احترام پدر و مادر رو نمیکنه خدمت نمیکنه میگم یگان وقت ما این از یخنش بگیرم والا دیگه باید گرفته شد اما دست تو آدم باید بلند کنه قهرمان است والا چی کنیم در خدمت از میاستیم اعتبار بکن اینمیا بود که ما هستیم اینمیا است که ما هستیم والا خیلی ما پدر دارن تو پدر دارین اینمیا بودن که ما شما هستیم بشه اگه اینمیا نباشن باور بکن که پدر و مادر این گل سر سبد است اگه صحیح او دادیش تر تازه است اگه نیک او ندادیش چی میشه؟ پشمرده میشه خراب میشه گپی نوازی قراریست نام تو نگفتی نام ما عزیزالاست از باشنده چی هستیم ما قلعه‌در خان بغمان قلعه‌در خان بغمان چشمه چونغر بله هموسو برف نزده باشه برف است خوب صحیح ولی چو اغ زده مید پریر شو که کابل شام زده پیش پریر 4 کیل گرگ بود یک 4 کیل بود من گفتم که کابل خس هرد شده من گفتم که اینیم شمال از اون موسو بچه دیدی کم تو گپ بوده این برف از پغمان همی شمال از اوسو میاد یخ است اون طرف قربان سرت حالی را بگو که خودت خود پغمان بودی بله در روز افطار رسیدی یا نه در راه موتر نه والا من میشه دم یک چوک روز افطار کردم در چند روز افطار کردی؟ موتر اینجا خراب شد موتر خراب شد بچه رو زنگ زدی که بیا والا بیشک بخدا حالا کجا میبری خانه یا مستقل مرکشان دیگه من منطقه میبریمش اونجا مستری داریم این پغمان دیگه نه از اینجا پغمان دیگه چی میگه آدم ماشینش یکم اورز پیدا کرد ماشینش دیگه مجبور گفتیم یک دانه دیگه در خانه بخشش داشت مامور گفتیم بگیریم برای ازی بالا کنیم مستریام هستی؟ ما خود مستریام هستم ما 3 بخش استاد هستیم درجه یک تیلر چلان هستیم بگه یک قالین باف هستم ای دو دیگه ایچی هستیم مستری از بخش دیزل پام هستم ای سه دیگه این زرن چلان هم هستیم دیگه با فعلا والا بیشک شکر که جور دیدیم بیادر چیز هم رو خدمت کنیم یکان چکرک میبینی در تلویزیون والا میبینیم این آقا میگه دیگه
این نفر دیگه خیلی خوش اخلاق نفر است که کجا ببینیمش یا خب بس امروز این قسمت ما بود حقیقت یک روزه و نمازتان قبول کو به کو نمیرسه آدم به آدم میرسه این محبت شما پدر و بچه را که دیدیم من میاله باور کو اما خوش هستم ای کاش کل پدرها و بچه ها مثل شما دو نفر محبتی باشن خیر ببینید بچه کلان زنگ میزنن که هر رقم که میشه بیا دفتر بیا آقایم بخچی ما زنگ زد میگه بیا هاچیم گفتم سایز مهم خدا میرسون دب بیاره آمدی یک نیم ساعت یا یک ساعت دمیزارن افطار هم دیگه کدام ها خرما گرفتی بود دیگه بار بگم اینجا پیش آقایم رو افطار کردیم ما اینجا خرما گرفتیم افطار کردیم خدا کم تا نکنه کاکای مازیدن بسیار خوش شدم شب وقت از این پغمان میرین اگر گپ گفتنی دارین کامرا در خدمت بس قربان خدا وطن خود خوش دوست داریم که باید وطن ما آرامی باشه که یک سهولت داشت باشه فهمیدی مردم ما خیلی رنج دیده مردم است فهمیدی خداوند باگ یک سال یا یک آرامی آمده از اینیش ما خوش هستیم فهمیدی اعتبار او که او وقت دیتر وقت نمیتونستیم گشت حالی آرام هستیم خوش هستیم شکر که جور دیدیم چیز امر خدمت برای ما باشه تشکر کاکای خدا کم تا مقصد اگر با تیلا میلا نیاز است محترم دو نفر میتونیم نداره خوش باشید آرام باشید با امان خدا با امان خدا یا نکجور است چیکار داری خیر کجا بودی طرف کار بودم طرف کار بودی چیکار میکنی موتورشویی میکنم موتورشویی میکنی دمی خونه ببخشید نام که مقبول دیست دیگه من اونجا ما قد حفیظ امیری حفیظ امیری چیزام رو خدمت باشه بدر برین خداحافظتان خب دمی خونه موتورشویی میکنی نام چیست ساحل زاهر در کجا موتورشویی میکنی کارتچا روزا میگیری خانه تان کجا خانه ما کوتل است کوتل خیرخانه حالا خیر 8 بجه شب میشه والا چی کنیم کرایه را نبودم تو پیاده آمدم طرف خانه میرم تو امروز هیچ کار نکردی که کرایه را نه والا یک دو تا قابلی داد او را دست بیادرم دادم رایی کردم خودم گفتم برو اگه چند را پکار کنم نان میارم دیدم کار نکردم ما میرم تو ماندی خانه تان کس دیگه کار نمیکنه نه بیبی جان اومد بیواز بیچاره همه تو مادر پدر مادرم شکر است پدرم موچیگری میکنه اما مادرم قراری کردم خانه مکتب میخوانی چند بیادر چند خواهر دو بیادر هستیم اخوه در اول گزارش گفتم در این سن سال که در دیگه کشورها می باشن و به خاطر تحصیل و تعلیم اینا زیاد ولی در وطن ما خواه به هر حال دیم یگان چیز ایجاب نمیکنه آدم بگویه مشکل چیه سال کرایه را گفتی ندارم مده خدمتت نه خیر ببینی خانه تا بود چی خدمتت کنیم خیر ببینی خانه تا بود برو با عزت باشی خیر ببینی خب به هر حال مانده نباشین تشکر از اینکه تا این لحظه با ما هستین در گزارش روز افطار امروز ما از سینمای پامید نمای کوه آسمایی با گفته یک نفر که تمامی باشه گفت یک وقت 10 تا خانه نبود حالا نام خدا تنها یگان چراغایی که مربوط به آنتنای شبکه‌های مخابراتی و تلویزیون ها هست در اونجا گفت همون معلوم میشد حالا نام خدا گفت این دمو گردن همون قسمت رسیده خدا زیاد کنه نفوس در وطن ما مردم خودم همین جمع جور شهر و بازار و وطنم سرانی مردم ماست آمدیم که البته هوای یک کاسه سوپ سر ما زده بود که یک کاسه سوپ بخوریم پیش لالای سوپ فروش که هر سال می آمدیم در سینمای پامیر روبروی همین کلینیک مرکزی می بود اما فعلا آمدیم که اینجا جای از جولانه همونطور است لالای سوپ فروش ما نیست هر جایی که هست خوش باشه جور باشه آرام باشه شاید بر شما سوال خلق شود که چرا من مثلا کسایی که پارسال بوده پرسانشان نمیکنم به دلیل از اینکه ما قدر یکی دیگه ما را بدانیم ما باید یکی دیگه ما را دوست داشته باشیم به خاطر که دمیر رمضان معلوم نیست چه کسایی از این دنیا رفتنی هستند و چه کسایی آمدنی هستند و چه کسایی خاتمان از این قبیل گفا به هر حال دیگه لالای سوپ فروش هم نبود ما هم دیگه تو اشتیای سوپ ماندم تو در دل ما بچه نزدیک از گریان کنه
بخاطر میگه صبح نبود بخوریم. به هر حال ما دیگه اینجا معلوم نمیشه چی نشان بده. معلوم میشه؟ نمیشه. یک ما خودم میبینین کماکان. این بود گزارش روز افطار امروز ما از سینمای پامیر. کمی و کاستی را ببخشید. استفاده کنین از این ما که رفتنی است. تا سال دیگه هستیم یا نیستیم. به هر حال تا فردا خداوند یار نگهدار همه ما شما را از دعایتان فراموش نکنید. ما شما را خداحافظ.